السلام علیکم دوستای عزیز، امیدوار هستم که خوب باشید و صحتمند باشین و بازم خوش آمدید در یک ویدیوی جدید آموزش زبان انگلیسی ما. پیش از آغاز درس اگر تا حال چینل یوتیوب ما را سبسکرایب و صفحه فیسبوک ما را لایک نکردین، لطف نموده سبسکرایب و لایک کنید. تشکر. پس درس های خود را آغاز میکنیم. امروز درس داریم درباره مورد اعضای فامیل یعنی فامیلی ممبرز. اسمای اونها رو میفهمیم، برای شما دانه به دانه تکرار میکنم و شما هم همچنان اونها را بخونید و تکرار کنید همراه من. خب آغاز میکنیم. نیاکان یا اجداد. نیاکان یا اجداد را در زبان انگلیسی میگوییم ancestor. ancestor ancestor. شجره خانواده. شجره خانواده family tree. family tree. اقارب. اقارب relative. relative. پدر father. father. مادر mother. mother. خواهر و برادر. خواهر و برادر sibling. خواهر و برادر باشن اونا را sibling میگیم. sibling. دوگانگی. دوگانگی باشه اونا رو چی میگیم؟ twins. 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 برادر brother. برادر brother. خواهر sister. خواهر sister. پسر son. پسر son. دختر daughter. daughter. طفل baby. baby. طفل baby. پدرکلان grandfather. grandfather. مادرکلان grandmother. grandmother. نواسه بچه. نواسه بچه کی باشه؟ grandson. grandson. نواسه دختر. دختر کی باشه؟ granddaughter. granddaughter. پسر برادر پسر خواهر، یعنی بچه باشه از طرف برادر یا طرف خواهر، او را میگیم nephew. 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 دختر برادر دختر خواهر، دختر که باشن niece. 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 خاله یا عمه. خاله یا عمه را میگیم aunt. aunt. کاکا یا ماما. کاکا یا ماما رو میگیم uncle. uncle. خسر father in law. خسر رو میگیم father in law. father in law. خشو mother in law. mother in law. خانم برادر. خانم برادر چی میگیم؟ sister in law. sister in law. عروس bride. عروس هم میگیم bride. bride. داماد. داماد هم میگیم groom. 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 این هم لغتای بود که درباره خانواده بود که شما باید این لغت‌ها را بخونید، پیش خود تکرار کنید و همچنان حفظ کنید. تشکر. اگر دوستای عزیز ویدیو ما خوشتون آمده باشه صفحه ما را لایک کنید و همچنان چینل یوتیوب ما را سبسکرایب کنید برای بیشتر آموزش زبان انگلیسی. تشکر. بخیر باشید. خداحافظ.